عرض سلام، درود میفرستم خدمت همه شما عزیزان و همراهان من در چنل راز. امیدوارم حالی خوب و لب خندون داشته باشی، هر کجا که هستی پر انرژی باشی و حضور خدا توی زندگیت پر رنگ باشه. بدون معطلی میریم سراغ پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا تمرکز کنی و بتونی نیت کنی. خب اگر نیت کردی آماده ای؟ ببینیم غزل امروزا. صحن بستان ذوق بخش و صحبت یاران خوش است. وقت گل خوش باد کز وی وقت می خاران خوش است. از صبا هر دم مشام جان ما خوش می شود. آری آری طیب انفاس هواداران خوش است. ناگشوده گل نقاب آهنگ رحلت ساز کرد. ناله کن بلبل که گلبانگ دل افکاران خوش است. مرغ خوشخوان را بشارت باد کان در راه عشق دوست را با ناله شبهای بیداران خوش است. نیست در بازار عالم خوشدلی ورزان که هست شیوه رندی و خوش باشی عیاران خوش است. از زبان سوسن آزاده ام آمد به گوش کن در این دیر کهن کار سبک باران خوش است. حافظا ترک جهان گفتن طریق خوشدلی است تا نپنداری که احوال جهان داران خوش است. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این 7 بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی که ببینیم چجوری میخواد امروز ما رو راهنمایی کنه. این غزل در هنگام قتل شاه شیخ ابو اسحاق و در حالت سرخوردگی و زمانی که حافظ کاملا از این رویداد افسرده حال بوده سروده شده. با این وجود حافظ احوال پادشاهان رو بدون هیچ دلخوشی میدونه و به عیاری و سبکبار بودن توصیه میکنه. در ادامه پیامو اینجوری آغاز میکنیم که همیشه این صحبت بوده و حتما شنیدی که بعد از هر سختی آسونی هست. برای این موضوع رو عنوان کردم که دوران سختیت به پایان رسیده و خبر خوشی که مدت‌ها در انتظارش بودی و قرار به زودی بشنوی. بدون که روز به روز کارت بهتر میشه و توی کار و فعالیتی که داری انجام میدی پیشرفت میکنی و به موفقیت میرسی. ولی در عین حال وابستگی‌هات هم بیشتر میشه، دلخوشی‌هات بیشتر میشه، دلبستگی‌هات هم بیشتر میشه و باید بدونی که باید مدیریت داشته باشی تا اون چیزی که بهش تعلق خاطر داری روزی آرامشت رو به هم نزنه. در واقع پیام بهت این تذکر رو میده که اجازه نده تعلقات خاطری که در زندگی داری دلت رو کدر کنه. از پیروزی خودت مغرور نباش و کاری که باید انجام بدی اینی که خوشی‌هاتو با دیگران قسمت کن. به زودی از دوستانت
کمک بزرگی دریافت میکنی و این کمک اونها باعث میشه که مشکلات فعلیت حل بشه. همونجوری که گفتم روزگار غم و اندوه قراره بره کنار و جاشو به شادمانی و سرخوشی بده. و الان که قرار این اتفاق بیفته، این بار با دقت بیشتری مسیر زندگی خودتو پیدا کن و همونجوری که گفتم بدون که هرچه تعلق کمتر داشته باشی، همونجوری که حافظ گفتش، زندگیت آسونتره. همون اول پیام مثال زد که پادشاهان دلخوشی ندارن و حافظ همه رو به سبکبار بودن توصیه کرده. برای اینکه شگفت زده بشی نسبت به این پیام حافظ، این کلیدواژه و این رمزو بهت بگم که از احساس عمیقی برخورداری، به طوری که حس ششمت چنان قدرتمنده که هر پیش آمدی رو پیش بینی میکنی. ولی متاسفانه قدرت تردید و وسواست میدون حرکت رو به این حس ناب نمیده. لطفاً سعی کن که تردیدها و وسواسها رو از دلت پاک کنی و با عزت نفس و با اعتماد به نفسی که داری تصمیماتتو زودتر بگیر که بعضی موقع جای تعلل کردن نیست. در ادامه پیام حافظ به توصیه میکنه که زندگیت بسیار مرتب و منظمه توی یک قسمتی، طوری که دیگران بهت غبطه میخورن. پس وظیفه‌ای که نسبت به این موهبت داری اینه که قدر خودتو بدونی و خودتو به دست هوا و هوس زندگی نسپاری و قدر اون چه رو که داری بدونی و گول و فریب ظاهر زندگی رو نخوری. زیاد به خودت و دیگران سخت نگیر. همون وسواسی که گفتم و تردید اجازه نده که باعث این بشه که موهبت اطرافیانت که صادقانه نسبت بهت عشق می‌ورزن بهره‌مند نشی. اگرچه صداقت و بی‌غل و غشی توی زندگی بسیار عالی و پسندیده است، ولی باید متوجه دیگران هم باشی. این بود پیام امروز. از خودت و حال خوبت مراقبت کن. پوینده باشی و پایدار.